چونم؟ حال خندوانه یا نومال چونم؟ ایما خیلی بالیم. شادی برنامه امشب رو تقدیم میکنیم به همه لک زبانهای عزیز ایران، مخصوصا مردم عزیز نورآباد دلفان و هرسین. درسته؟ به افتخارشون. ما لکی حرف زدیم، خیلی هم حال داد. یه رفیق لکی اینجا داریم، اسم چی؟ یوسف رحمتی. مخلصم، رفیق شدیم. بلند خودتون نشون بده اونها ببینینش. یوسف رحمتی لک زبانه. دمت گرم، بشین. و ازش یاد گرفتیم چجوری بگیم و گفتیم. خب خدا رو شکر. خیلی خوشحالیم در خدمتتونیم. خیلی هم همه چی باحاله. میخوایم یک برنامه گرم، پرسرعت، پر انرژی، سرحال رو تقدیمتون بکنیم. برای همین کمربندامون رو میبندیم. دست شب بالا. 1 2 3 بریم برای مسابقه پیامکی. مسابقه پیامکی لطفاً اون پاکت رو بده آقای شاه حسینی. تا ما شروع میکنیم به خوندن مسابقه پیامکی، لطفاً چراغ اضافی که وجود داره رو خاموش کنیم. متشکرم. خاموش کنیم با صدا. برام وقت طرف میکنم. کار قشنگی نیست. این هم کار قشنگی نیست. خب آماده؟ پس مسابقه پیامکی. آفرین. خب سوال اینه: آرامگاه ابوعلی سینا در کدام شهر قرار دارد؟ 1 سمنان، 2 همدان. جوابی که فکر میکنین درسته رو به 3500 ارسال کنید، عددش رو. یعنی اگه فکر میکنین سمنان درسته، عدد 1 رو بفرستین. اگه فکر میکنین همدان درسته، عدد 2 رو بفرستین. از جوابای درست قرعه کشی میشه. 1 نفر هر شب 500,000 تومان جایزه میگیره. طی قرعه کشی کسی که انتخاب میشه و آخر هفته هم اعلام میکنیم. نفس. سومی نگرد. حالا نفس. یه 5 ثانیه هم پرت میکنیم بیرون که اصلا دل و رودمون بریزه بیرون. نفس. حالا بریم بیایم.